امروزه همه دارن معتادتر میشن و من فقط در مورد اعتیاد به مواد مخدر یا الکل صحبت نمی کنم. اعتیاد به معنای واقعی کلمه همه جا هست. انگار ما باید هر ثانیه از روز تحریک بشیم و به نقطه‌ای رسیدیم که حتی نمیتونیم بدون تماشای ویدیوهای اینستاگرام بشینیم و غذا بخوریم. زیاده روی تو این اعتیادها میتونه ما رو به زندگی بکشونه که نمیخوایم. ما رو به یک معتاد به مواد مخدر، یک الکلی، یک معتاد به پورنوگرافی و یا شبکه‌های اجتماعی تبدیل کنه. با اجتناب از این عادت‌های مخرب از افتادن تو اون مسیر تاریک و بدبختانه جلوگیری می‌کنیم. و از طرف دیگه میتونیم سازنده‌تر، با اعتماد به نفس‌تر، جاه طلب‌تر و در نهایت راضی‌تر و خوشحال‌تر تو زندگیمون باشیم. میدونم که همه ما سعی کردیم خودمون این اعتیادها رو ترک کنیم، اما دوباره مثل روز اول شدیم. این یه نبرد مداوم و دشواره، اما نگران نباشید. تا آخر این ویدیو هر اونچه که برای سر و سامون دادن به زندگی خود و رهایی از این عادت‌ها نیاز دارید خواهید داشت. اما قبل از اینکه به اونچه که باید انجام بدیم بپردازیم، مهمه که ابتدا بدونیم اعتیاد چطور تو مغز ما کار میکنه. اعتیاد تو سیستم پاداش مغز ما اتفاق میفته. زمانی که کاری لذت بخش مثل خوردن شکلات، بازی‌های ویدیویی، رابطه جنسی، نوشیدن الکل یا کشیدن ماریجوانا انجام میدیم، دوپامین ما بالا میره. این باعث میشه احساس شادی کنیم و لذت ببریم. اما تو زندگی همه چیز موقتیه. هرچی بالا بره همیشه پایین میاد و ما در مورد دوپامین صحبت میکنیم. وقتی دوپامین ما به اوج خودش برسه همیشه پایین میاد. این دقیقاً نحوه کار مغز ماست. اما به حالت عادی بر نمیگرده. همه چی هزینه داره و سطح دوپامین ما در واقع به زیر سطح اولیه میرسه. وقتی دوپامین ما سطح پایین‌تر میاد، چیزهای ناخوشایندی مثل خستگی، عدم تمرکز، عدم انگیزه و ناامیدی رو تجربه میکنیم. مثل احساسی که وقتی میخواید تموم روز رو تو رخت خواب بمونید به شما دست میده. اما مغز ما نمیخواد زیر سطح پایه بمونه و درد و ناراحتی رو تجربه کنه. بنابراین به دنبال لذت فوری بیشتریه تا سطح دوپامین ما رو در اسرع وقت بالا ببره. اما یادتون باشه وقتی لذت فوری زیادی میبینید چه اتفاقی میفته؟ در نهایت بازم به پایین برمیگرده و دوباره درد رو تجربه میکنید. به این چرخه ادامه پیدا میکنه. مثل یه ترن هوایی بی پایانه که به بالا و پایین میره. هرچی سطح دوپامین ما بالاتر و سریعتر به اوج برسه، عمیق‌تر و سریعتر افت میکنه. رفتارهای اعتیادآور و مواد مخدری مثل کوکائین، بازی‌های ویدیویی جنسی و پورنوگرافی دوپامین رو خیلی سریع افزایش میدن و مصرف بیش از حد اون میتونه سطح دوپامین ما رو پایین بیاره و قوی‌تر کنه که میتونه باعث بشه بعد از اون احساس درد و ناراحتی بیشتری کنیم. به همین دلیله که این چیزها بسیار مخرب هستن. این جهش‌های سریع دوپامین مغز ما رو آموزش میده که هوس لذت فوری بکنه و به مرور زمان لذت بردن از فعالیت‌هایی که پاداش‌های کندتر و ماندگارتری ارائه میدن رو برای ما دشوارتر میکنه. به عنوان مثال مطالعه معمولاً باعث میشه دوپامین در مقایسه با جهش‌های سریع مثل بازی‌های ویدیویی کندتر افزایش پیدا کنه. به همین دلیله که وقتی معتاد به بازی‌های ویدیویی هستید، نشستن برای خوندن کتاب بسیار سخته. اگه معتاد به بازی‌های ویدیویی هستید یا فقط کسی هستی که با اعتیاد دیگه‌ای دست و پنجه نرم می‌کنه، معمولاً مردم به شما میگن که این کار رو متوقف کن. مشکل اینه که هر چیزی که به اون معتاد هستید بخش بزرگی از زندگی روزمره شما بوده و ترک اون کار سختیه. اعتیاد تقریبا مثل مسواک زدن یا دوش گرفتنه. این بخشی از برنامه روزانه شماست و نمیتونید ناگهانی از شر اون خلاص بشید. بنابراین چطور میتونیم واقعا این اعتیادها رو ترک کنیم؟ قدم اول اینه که خودآگاهی برای پذیرفتن اینکه شما واقعا معتاد هستید و این در حال تبدیل شدن به یک مشکلی در زندگی شماست پیدا کنید. برخی افراد فقط میگن که من برای استراحت و معاشرت با دوستان بازی‌های ویدیویی انجام میدم. اما در واقع اونا 8 ساعت در روز رو صرف فریاد زدن تو میکروفون هاشون میکنن و سلامت روان خودشون رو از بین میبرن. چرا؟ چون فقط یه همتیمی بد داشتن. بازی‌های ویدیویی لزوما بد نیستن. خیلی بهتر از فرو کردن سوزن تو بدن شماست که از یه غریبه و از کوچه پس کوچه ها تهیه کردید. اما این فقط زمانی مشکل ساز میشه که نمیتونید خودتون رو از انجام بازی‌های ویدیویی کنترل کنید. قدم دوم اینه که من روزهام رو صرف چسبیدن به
صندلی میکردم و گیرنده های دوپامین و سلامت روانم رو با افسانه ها میسوزوندم. اما یه روز متوجه شدم که این در واقع در حال تبدیل شدن به یه مشکله. هیچ اتفاقی تو زندگیم نمیافتاد و از نحوه زندگیم راضی نبودم. میدونستم که باید تغییر کنم. بنابراین شروع به ورزش کردم. در نهایت متوجه شدم که به آرومی بازی‌های ویدیویی کمتری انجام میدم. من زمان بیشتری رو صرف ورزش می‌کردم و دیگه وقت زیادی برای بازی‌های ویدیویی نداشتم. من زمان بیشتری رو صرف یادگیری می‌کردم. با تماشای ویدیوهایی در یوتیوب که زمان بیشتری رو باعث می‌شد به بازی‌های ویدیویی فکر نکنم. در مورد تناسب اندام اطلاعات کسب می‌کردم. حتی شروع کردم به دریافت مخدر از خود تمرین، چون همیشه در پایان احساس خوبی داشتم. همچنین شادی و لذت دیدن پیشرفت خودم را تجربه می‌کردم و اینا به جای ترک ناگهانی و کامل عادت بد به منبع جایگزین دوپامین من تبدیل شدم. می‌خوایم منبع جایگزین دیگه‌ای برای دوپامین پیدا کنیم که برای شما سالم‌تر باشه. می‌خوایم اعتیاد شما را به چیز دیگه‌ای جایگزین کنیم که سطح دوپامین شما رو به آرومی بالا ببره، مثل خوندن، نقاشی، یوگا یا حتی به سادگی معاشرت با دوستان. مرحله سوم، با این حال جایگزینی اعتیاد با چیز دیگه‌ای ممکنه کافی نباشه. گاهی اوقات اعتیاد شما اونقدر قویه که خوندن یا رفتن به باشگاه به سادگی نمیتونه جایگزین اون بشه. یادمه که گاهی اوقات خودم غرق بازی‌ها میشدم در حالی که هنوز عادت‌های خوبی مثل ورزش مداوم و خوندن کتاب رو انجام میدادم. اما هنوزم چند ساعت وقت آزاد برای بازی کردن داشتم. با این حال همه چی وقتی این کانال یوتیوب رو شروع کردم تغییر کرد. شروع به تعیین اهداف خودم کردم و شیفته رشد در یوتیوب شدم. تمام وقتم رو صرف کار و فکر کردن مداوم به یوتیوب می کردم که تمام وقتم رو گرفته بود و در نهایت هیچ وقتی برای بازی‌های ویدیویی نداشتم و بازی‌ها دیگه برام سرگرم کننده نبودن. بنابراین باید یه چیزی پیدا کنیم که بهش وسواس داشته باشیم. شاید یه هدف خاص باشه که می‌خوای بهش برسی یا یه سرگرمی جدید که می‌خوای امتحان کنی. این یعنی باید کشف کنی و علایق جدید برای خودت ایجاد کنی. با داشتن یه وسواس مداوم بهش فکر میکنی و این یه فضای ذهنی تو ذهنت ایجاد میکنه. بنابراین حتی فضای ذهنی برای فکر کردن به چیزی که بهش معتاد بودی هم نداری، چون تنها چیزی که بهش فکر میکنی وسواسه. اما به خاطر داشته باش که مواقعی وجود داره که میل به انجام عادت بد دائما تو ذهنت ظاهر میشه. بنابراین یه نکته خیلی خوب که من شخصا استفاده میکنم اینه که به مقاومت در برابر عادت بد فکر نکنم. مثلا هر وقت که میل به بازی کردن پیدا میکنم، هیچ وقت با این فکر که بازی‌های ویدیویی رو انجام نده، مقاومت کن، ذهنمو درگیر نمیکنم، چون این همیشه منجر به تسلیم شدن و انجام عادت بد میشه. در عوض فقط به چیزی فکر میکنم که منو خوشحال میکنه. شاید مثل یه خاطره دوران کودکی باشه، شاید پدر و مادرت باشن که تو رو روی تاب هول میدن و تو میخندی و موارد دیگه. فقط برای تفریح هر وقت هوسی به سرتون زد این رو امتحان کنید. فقط به چیز دیگه غیر از اون عادت بد فکر کنید که لذت بخش باشه و شما رو خوشحال کنه. مرحله چهارم، روزهایی خواهد بود که حال و هوا بگونه‌ای خواهد بود که میتونه باعث بشه تمام روز احساس بدی داشته باشید و وقتی احساس بدی داریم به طور طبیعی دنبال چیزایی هستیم که به ما یک احساس لذت بخش سریع بده تا کمتر احساس بدی داشته باشیم. بسیاری از اوقات ما این کارهای اعتیادآور رو به عنوان راهی برای کنار اومدن با شرایط و به عنوان راهی برای پوشوندن و فرار از احساسات بد خود انجام میدیم. احساس بد معمولا نتیجه سلامت روان ضعیف ماست. اما اگه سلامت روان ما از ابتدا سالم بود، از همون ابتدا احساس بدی نداشتیم و اگه هرگز احساس بدی نداشتیم، برای مقابله با سلامت روان بد خود به اون فعالیت‌های لذت بخش روی نمی آوردیم. برخی از کارهایی که میتونید برای بهبود سلامت روان خودتون انجام بدین رو براتون آوردیم، مثل مدیتیشن، سپاسگزاری برای چیزهای کوچیک، صحبت با مردم، داشتن اندامی خوب، مهربان بودن با مردم و موارد دیگه. مرحله پنجم، حتی بعد از انجام همه این کارها گاهی اوقات هنوز هم خودم رو در حال انجام این کارها میبینم. عادتهای بدی مثل برداشتن لوسیوم و رفتن به سایت‌های پورنوگرافی. ممکنه با وجود اینکه عادتهای خوب دیگه‌ای رو انجام میدیم ولی به پورنوگرافی اعتیاد داشته باشیم.
اما چطور میتونیم خودمون رو از اعتیاد به پورنوگرافی رها کنیم؟ خب من متوجه شدم که هر بار که تو این مرحله هستم، دختری رو که واقعا دوست دارم و میخوام با اون رابطه داشته باشم، میل من به رفتن به سایت‌های پورن رو از بین میبرد. اما چطوری ممکنه؟ انگار میخواستم به آدم جدید تبدیل بشم، چون نمیتونستم دختری رو که دوست دارم در رابطه با نسخه‌ای از خودم ببینم که یک معتاد مزمن به پورنه. بنابراین مجبور شدم هویتم رو به شخص دیگه‌ای تغییر بدم که فکر میکنم دختر میخواد با اون باشه و این باعث شد که من کاملا از دیدن پورن دست بکشم، چون دیگه اون کسی نیستم که میخوام باشم. باید هویتم رو تغییر بدم. تغییر تصویر ذهنی و هویت شخصی میتونه واقعا قدرتمند باشه، چون افراد مطابق با شخصی که فکر میکنن هستند عمل میکنن. اگه فکر میکنید کسی هستید که به بازی‌های ویدیویی یا پورنوگرافی معتاد هستید، همچنان اون شخصی خواهید بود که برای ترک اون مشکل داره. اما اگه فکر میکنید کسی هستید که زندگیش رو تشکیل داده، حتی به ترک اونها هم فکر نمیکنید، چون کسی که زندگیش رو تشکیل داده اعتیادی به این چیزا نداره. بنابراین به فرد ایدئالی که میخواید باشید فکر کنید و هر روز تلاش کنید تا اون فرد باشید. مرحله ششم، روزهایی وجود خواهد داشت که دوباره به اعتیاد روی میارید و این فقط بخشی از فراز و نشیب‌های زندگیه. وقتی عود میکنه ممکنه احساس کنید که در غلبه به اون به ته خط رسیدید و دوباره به نقطه اول برگشتید. با این حال عود مجدد لزوما به معنی شروع دوباره نیست. مهمه که خیلی به خودمون سخت نگیریم، چون پر کردن خودمون از احساسات منفی میتونه مغز ما رو به سمت عادت‌های بد سوق بده. اگه اشتباه کردید خودتون رو ببخشید و روی پیشرفتی که داشتید تمرکز کنید. مثلا اگه بر اعتیاد به الکل غلبه کردید و یه هفته هوشیار موندید، اگه یه شب هم مشروب خوردید، دستاورد خودتون رو برای اون یه هفته هوشیاری تصدیق کنید. سپس هدف جدیدی برای هوشیار موندن به مدت 2 هفته تعیین کنید. به این ترتیب همیشه در حال پیشرفت هستید. ترک اعتیاد به صورت خطیه و شامل آزمون و خطاست. یادتون باشه که شکست‌هایی وجود خواهد داشت، اما این فقط به شما بستگی داره که تصمیم بگیرید آیا واقعا میخواید زندگی خودتون رو بهبود ببخشید یا نه. با دنبال کردن این مراحلی که گفتم مطمئنم که ترک این عادت‌ها آسان‌تر خواهد شد و به شما این امکان رو میده که زندگی شادتر و رضایت بخشی داشته باشید. دوست دارم برخی از استراتژی‌های شما رو در مورد ترک عادت‌های بد بشنوم. پس نظرات خودتون رو با ما به اشتراک بذارید. امیدوارم این مطالب براتون مفید بوده باشه. اگه چیز جدیدی یاد گرفتید ممنون میشم که چنلمون رو سابسکرایب کنید.